تو چرا میری واسه همه توضیح میدی چی کار کردی؟ من نمیخواستم به کسی توضیح بدم. من رفته بودم با عمو حرف بزنم. میخواستم حال سمین رو بپرسم. خب حالش رو پرسیدی؟ اون اصلا فرصت نداد. ولی من با عمو حرف زدم. اون به حرفای من اعتماد کرد. اون فهمید که من بی تقصیرم. اون همیشه منو درک کرده. همیشه اشکامو پاک کرده. حالا من اینو نمیفهمم که تو واقعا ساده ای یا احمقی. اون اشکای دخترشو پاک کرد و با عصبانیت تو رو از اتاقش پرت کرد بیرون، ندیدی؟ عمو آدم خوبیه. من کی گفتم آدم بدیه؟ حاله من فقط میخوام اینو تو اون کلت فرو کنی. هر اتفاقی که قراره بیفته باید بیفته و تو هم نمیتونی کاریش بکنی.